سلام عرض می‌کنم به همراهان خوب کانال ایران تودی. وقتتون بخیر. خوشحالم که در این برنامه هم در خدمتتون هستم. پیش از هر چیز ممنون از همراهی همیشگیتون و سپاس از اینکه با لایک و کامنتاتون ما رو حمایت می‌کنید. در این برنامه به نقش رابطه جنسی در پیشگیری از سرماخوردگی اشاره می‌کنیم. پس تا پایان برنامه ایران تودی رو همراهی کنید. تأثیر رابطه جنسی در پیشگیری از سرماخوردگی. بنابر نتایج پژوهش‌های دانشگاه ویلکس، رابطه جنسی موجب افزایش توانایی سیستم دفاعی در بدن می‌گردد و این امر در افرادی متحقق می‌گردد که به شکل مرتب به انجام رابطه جنسی می‌پردازند. مبادا تصور کنید که بین بالا رفتن تعداد دفعات انجام رابطه جنسی و پایین آمدن میزان احتمال به سرماخوردگی رابطه وجود دارد. و هر چقدر رابطه جنسی بیشتر داشته باشیم، کمتر سرما می‌خوریم. بلکه نکته قابل تأمل این است که چنانچه انجام رابطه جنسی تنها در حد متوسط انجام پذیرفته شده باشد، نتیجه مورد نظر حاصل می‌گردد. از این رو با بالا رفتن تعداد انجام رابطه جنسی الزاماً نمی‌توان خود را از ابتلا به ویروس سرماخوردگی محفوظ نگه داشت. بنابر داده‌های دانشگاه ویلکس، افرادی که در هفته 1 الی 2 بار به انجام رابطه جنسی اشتغال ورزیده بودند، کمتر به سرماخوردگی مبتلا شده بودند. اما افرادی که بیش از این تعداد مبادرت به انجام نموده بودند، کاهشی در میزان ابتلا به سرماخوردگی از خود نشان ندادند. از این رو همانگونه که انجام ندادن رابطه جنسی در طول هفته میزان احتمال ابتلا به سرماخوردگی را میتواند افزایش دهد، بیشتر از 2 بار انجام دادن آن هم منظور مورد نظر را حاصل نمی‌آورد. بررسی کیفیت سیستم دفاعی با سنجش میزان IgA در بدن قابل شناسایی است. در تحقیقات پزشکی نشان داده شد که پیرو انجام رابطه جنسی میزان آنتیبادی به نام ایمونوگلوبین یا IgA در بدن این افراد بالا رفته است. IgA در خط مقدم دفاع در مقابل ویروس سرماخوردگی قرار دارد، چرا که با چسبیدن به باکتری متجاوز سیستم ایمنی بدن را فعال و مجبور به انهدام آن می‌کند. دکتر کارل چارنسکی و همکار او فرانک برنان که رهبری این تحقیق را بر عهده دارند، از 111 نفر از دانشجویان دانشگاه که داوطلب شرکت در این پژوهش شده بودند خواستند تا تعداد دفعات انجام رابطه جنسی خود را در ماه پیشین اعلام دارند. آنها همچنین نمونه‌ای از بزاق دهان این افراد را تهیه کردند تا از میزان IgA موجود در بدن آنها اطلاع پیدا کنند. بالا رفتن میزان قدرت سیستم دفاعی بدن تنها در گرو انجام رابطه جنسی نیست و برخورداری از تماس لمسی و ماساژ نیز می‌تواند نقش مؤثری در بالا رفتن IgA در بدن داشته باشد. به اعتقاد دکتر تیفانی، مدیر مرکز تحقیقات لمس دانشگاه میامی آمریکا، هفتگی حتی فقط 20 دقیقه بهره مندی از خدمات ماساژی می‌تواند موجب کاهش هورمون استرس کورتیزول در خون گردد. ماساژ چه از بعد روانی و چه از بعد بدنی از فواید بسیاری برخوردار است. ماساژ به افزایش جریان خون در بدن، کاهش استرس روزانه و خستگی‌های کاری کمک می‌کند. آنچه امروز افراد را بیش از گذشته علاقه‌مند به انجام ماساژ کرده است، کشف تأثیر مثبت و ارتباط مستقیم تماس بدنی در بیدارسازی حواس و به دنبال آن بهبود ارتباط جنسی است. ماساژ یا معادل فارسی آن هنر دستورزی به واقع مهارتی هنرمندانه که در بسیاری مواقع جنبه درمانی به این رشته داده است، تا جایی که به نام ورز درمانی به این فن اطلاق گردیده است. در ایران قدیم دلک فن مشتمالی بود که فرد عامل دلاک نام داشته و محل کار او در گرمابه‌ها قرار داشت. امکان بهره‌وری از خدمات مشتمال بعضاً تنها شامل حال مردان می‌شد و نه زنان.
اما پس از رنگ باختن فرهنگ گرمابه‌روی، امروز مردان جوان با فواید این هنر تقریباً بیگانه می‌باشند. دسته‌ای از افراد که در مناطقی زندگی می‌کنند که در آنجا سالن ماساژ موجود بوده و امکان مراجعه به سالن‌های ماساژ برای آنها مقدور می‌باشد، در حال بهره‌وری از خدمات بدنی و روانی آن هستند. حال سوال اینجاست که آیا مدت زمان رابطه جنسی هم تأثیرگذار است؟ محققان همچنین مدت زمان ارتباط و رضایتمندی شرکت کنندگان در رابطه جنسی را هم بررسی کردند. این تحقیق نشان داد همانطور که طول رابطه و رضایتمندی از آن افزایش می‌یابد، سطح IgA نیز زیاد می‌شود. اما چرا رابطه جنسی مکرر و شاد باعث جلوگیری از سرماخوردگی می‌شود؟ این موضوع برخلاف چیزهایی است که تا به حال درباره سرماخوردگی شنیده‌ایم. تماس نزدیک با افراد مبتلا باید احتمال انتقال بیماری را افزایش دهد، مگر اینکه نزدیکی و رابطه صمیمانه مزایایی داشته باشد که خطر انتقال بیماری را از بین ببرد. در واقع یک رابطه شاد و فعال جنسی دو مزیت ایمونولوژیک مهم را فراهم می‌آورد: آرامش و حمایت اجتماعی. در روابط خوب، عشق ورزیدن عمیقاً آرامش بخش است. مطالعات بسیاری نشان می‌دهد که آرامش عمیق، نوعی که از مدیتیشن یا تجسم خلاق به وجود می‌آید، سیستم ایمنی را تحریک می‌کند. روانشناسان در دانشگاه ایالتی واشنگتن نمونه خون 65 نفر را گرفته و تعداد گلبول‌های سفید خون آنها را شمردند. بعد به همه آنها ویدئویی درباره عملکرد سیستم ایمنی نشان دادند. سپس آنها را به 3 گروه تقسیم کردند. گروهی که 2 بار در روز مدیتیشن و تمرینات آرامش سازی را انجام می‌دادند. گروهی که با تمرینات تجسم خلاق 2 بار در روز سیستم ایمنیشان را قوی تصور کردند و گروه سوم آنها که هیچ کدام از این کارها را انجام نمی‌دادند. 1 هفته بعد محققان نمونه‌های جدید خون را دریافت کردند. گروهی که هیچ کدام از این تمرین‌ها را انجام نمی‌دادند، هیچ تغییری در تعداد گلبول‌های سفید خونشان دیده نمی‌شد. اما هر دو گروه مدیتیشن و تجسم خلاق تعداد گلبول‌های سفید خونشان بیشتر و سیستم ایمنی بدنشان آماده تر بود. عشق ورزیدن یک شکل قدرتمند از حمایت اجتماعی است. مطالعات بسیاری نشان می‌دهد که حمایت اجتماعی سیستم ایمنی را قوی‌تر و احتمال ابتلا به سرماخوردگی را کاهش می‌دهد. در واقع رابطه جنسی با ایجاد آرامش سیستم ایمنی را تحریک و آن را تقویت می‌کند و این موضوع می‌تواند خطر ابتلا به سرماخوردگی را در زوج‌هایی که رابطه جنسی خوب و مکرر دارند کاهش دهد.